راه انتقال HPV و یا زگیل تناسلی بیشتر تماس با پوست آلوده و تماس با اشیای آلوده است. ویروس HPV در خارج از بدن در محیط میتونه تا 7 روز باقی بمونه و خطر انتقال داره. آنچه که بیشتر توی انتقال تأثیر داره تماس پوست به پوست هست، یعنی بیشتر تماس‌های جنسی است که باعث انتقال میشه، به خصوص در زگیل‌های تناسلی. بیش از 90-95% موارد زگیل‌های تناسلی از طریق تماس جنسی منتقل میشن. نگرانی که وجود داره راجع به انتقال ویروس از راه‌های غیر جنسی و راه‌هایی که از طریق اشیا هست ممکنه منتقل بشه. نگرانی راجع به استخرها خیلی زیاده. خیلی از افراد میگن ممکنه تو استخر مبتلا بشیم. خب معمولا استخرها کلورینه میشن و ویروس در مجاورت کلور غیر فعال میشه، اما این محیط ها ممکنه که از یک کناره های استخر باشه، جایی که میشینن. استفاده از حوله مشترک، حالا تو استخرها ممکنه حالا مایع مشترک توالت فرنگی هایی که ممکنه آلوده بشن و باعث انتقال بشن، گرچه اینها راههای بسیار نادری هستن و خیلی کمتر اتفاق میفتن.